سلام. خوش اومدید به کانال یوتیوب مجله بیش فعالی ایران، بزرگترین جامعه مجازی ADHD ها و خانواده هاشون. خب، در این ویدیو قراره بریم سراغ مشکل بیش فعال ها و خواب، چه بیخوابی، چه سخت بیدار شدن در صبح و چه خواب‌آلودگی در طی روز. از بیخوابی شروع می‌کنیم. اصلا چرا ADHD ها مشکل به خواب رفتن دارن؟ چرا اکثرا بیخواب هستن؟ طبق آمار، حدود 60 تا 80% بیش فعال ها مبتلا به نوعی بیخوابی هستند. علل مختلفی هم وجود داره که یکی از اونها اختلال در ریتم شبانه روزی هست. ساعت بیولوژیکی ADHD ها معمولاً تأخیر داره، یعنی چرخه طبیعی خواب و بیداریشون دیرتر تغییر میکنه. شاید برای همین بیش فعال ها در شب سر حال تر هستند، در حالی که بقیه احساس خواب‌آلودگی می‌کنند. در کل به افرادی که در شب سر حال ترن، جغد یا نایت پیپل میگن. دلیل بعدی این بیخوابی شبانه احتمالاً عدم توانایی خاموش کردن ذهن توسط ADHD هاست. یعنی بیش فعال ها نمیتونن افکارشون رو مهار کنن و این فکر کردن باعث بیخوابی میشه. در ضمن تحقیقات نشون داده که مشکل در تنظیم انتقال دهنده های عصبی مانند نوراپینفرین و دوپامین که روی برانگیختگی و توجه تاثیر میذارند ممکنه در هر دو وضعیت ADHD و اختلالات خواب مربوط بهش نقش داشته باشند. در اختلال ADHD این دو گیرنده عصبی معمولاً سریعتر از بقیه افراد بازجذب میشن. مسئله قابل توجه دیگه داروهای بیش فعالی هستند، به خصوص محرک‌ها، چون از عوارض جانبی اونها میشه به بیخوابی اشاره کرد، مخصوصاً اگر دیر وقت مصرف بشن. از معروفترین محرک‌ها میشه به ریتالین، ویاس و آدرال اشاره کرد. برای مورد آخر بیخوابی هم باید به اختلالات همراه ADHD اشاره کرد. اضطراب، افسردگی یا نوسانات خلقی مواردی هستند که در بیش فعال‌ها زیاد دیده میشن. مثلا نوسانات خلقی اغلب شامل افزایش برانگیختگی ذهنی و فیزیولوژیکی میشه که آرامش و به خواب رفتن رو دشوار میکنه. خب، حالا به این مسئله میپردازیم که چرا بیش فعالا معمولاً سخت از خواب بیدار میشن. یکی از دلایل اصلی بحث کیفیت پایین خوابه. افراد ADHD معمولاً بریده میخوابن و خوابشون پیوسته و کامل نیست. علت این توقف‌ها میتونه سندروم پایه بیقرار یا آپنه خواب باشه. آپنه خواب مسئله‌ای هست که حدود 1/3 بیش فعال‌ها درگیرش هستن. این مشکل به معنای توقف و آغاز مجدد تنفس تو خوابه. خروپوف بلند، بازماندن دهان، عرق کردن و پریدن‌های ناگهانی از خواب علائم این مشکل هستند. برای رفع این مسئله بیشتر روش‌های کنترلی مورد استفاده قرار می‌گیره. مثلا دستگاه CPAP که موقع خواب باید ماسکش روی صورت قرار بگیره تا تنفس رو برقرار کنه. در موارد شدیدتر شاید نیاز به جراحی باشه تا بافت پشت گلو حذف شه. خب، از دلایل دیگه این خستگی حین بیدار شدن میشه به اینرسی خواب یا سلیپ اینرشیا اشاره کرد. حس گیجی و منگی بعد از بیدار شدن رو اینرسی خواب میگن که در بیش فعالها شدیدتر و طولانی تره. علت این شدت هم بی‌نظمی در شبکه‌های برانگیختگی مغز بیش فعال هاست که تغییر وضعیت بین خواب و بیداری رو تنظیم میکنه. حالا وقتشه بریم سراغ خواب‌آلودگی در طی روز بیش فعالا. یکی از دلایل اصلی این مشکل اینه که ADHD ها زیاد در معرض نور صبحگاهی خورشید قرار نمیگیرن. در چشم ما سلول‌های ویژه‌ای هست که سیگنال صبح شدن رو به ساعت زیستی بدن میفرستند. محرک این سلول‌ها نور خورشیده. از اون طرف لامپ میتونه این ساعت رو به اشتباه بندازه و باعث شه ملاتونین که هورمون خوابه سرکوب شه و زمان مناسب ترشح نشه. برای اینکه ویدیو طولانی نشه و حوصله ADHD ها سر نره، راه حل ها رو توی یه ویدیوی دیگه در این چنل میذاریم.